أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. آیا در ملکوت آسمان ها و زمین و آنچه الله آفریده است نمی نگرند؟ و آیا فکر نمی کنند شاید اجلشان نزدیک شده باشد؟ پس بعد از این قرآن به کدام سخن ایمان خواهند آورد؟ من یضلل الله فلا هادی له و یذرهم فی طغیانهم یعمهون. هر کس را که الله گمراه کند پس هدایت کننده ای برایش نیست و آنان را در سرکشی و طغیانشان سرگردان رها می کند.